سلام دوستان عزیز، امیدوارم پر انرژی و شاد باشید و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. امروز اومدیم به یه مرکز خرید فوق‌العاده زیبا که در منطقه نارمک تهران و میدون هفت حوض قرار داره. به زودی یه ویدیو از میدون هفت حوض و خیابونای اطرافش براتون میذارم که با این منطقه بیشتر آشنا بشید. مرکز خرید 7 سنتر در ضلع جنوب غربی میدون هفت حوض قرار داره و از زمانی که افتتاح شده برای افرادی که توی نارمک زندگی میکنن و یا به طور کل تو شرق تهران هستن بسیار مفید بوده و خرید کردن رو براشون آسان تر کرده. اگه شما هم عاشق پاساژگردی هستید توصیه میکنم این ویدیو رو تا آخر تماشا کنید. همینطور میتونید از قسمت زمانبندی ویدیو بخش‌ها و طبقات مختلف پاساژ رو به راحتی انتخاب کنید و لذت ببرید. این مرکز خرید حدود 2100 متر مربع مساحت داره و در 11 طبقه ساخته شده و شامل 7 طبقه تجاری و 4 طبقه پارکینگ میشه. یکی از خوبیای این پاساژ اینه که تو یکی از خیابون‌های پرتردد تهران قرار داره و تقریباً هر روز عصرها افراد زیادی رو به خودش جذب میکنه. فروشگاه‌های متنوعی هم داره که با دکورهای زیبا به استقبال مشتریان خودشون میرن که جلوتر با هم میبینیم. اینجا طبقه اول پاساژ هستش که به فروش طلا و جواهرات اختصاص داره. تنوع بالای جواهرات و ویترینایی که به زیبایی طراحی شدن آدمو به وجد میاره. نظر خیلی از افراد اینه که این پاساژ طلا و جواهرات بسیار با کیفیتی رو عرضه میکنه و باعث خوشنامی توی منطقه شده. تعدادی از فروشگاه ها هم مخصوص فروش ساعت‌های برند و با کیفیت هستن و توصیه میکنم حتی اگه قصد خرید ندارید برای تماشا از این طبقه دیدن کنید و لذت ببرید. اینجا هم طبقه دوم پاساژ هستش که مخصوص فروش انواع پوشاک زنونه و مردونه است. در کنارش هم غرفه های عطر فروشی و کتاب فروشی قرار داره. در مورد ساعت کاری مجموعه هم باید بگم که هر روز از ساعت 10 صبح تا 10 شب و پنجشنبه ها و جمعه ها هم تا ساعت 11 شب فعالیت دارن. پارکینگ طبقاتی مجموعه هم 400 خودرو ظرفیت داره و باعث شده مشتری ها دغدغه جای پارک رو نداشته باشن.
طبقه سوم پاساژ هم علاوه بر پوشاک مردونه و زنونه، فروشگاه‌های عینک فروشی، اسباب بازی و بدلیجات رو هم شامل میشه. یکی دیگه از خوبیای این پاساژ اینه که توی اجناسش خصوصا پوشاک سراغ خیلی از برندهای معروف نرفته. به همین خاطر به نسبت قیمت‌های بهتری رو برای اکثر مردم قرار داده. طبقه چهارم پاساژ هم دقیقاً مثل طبقات زیرین خودشه و همونطور که مشاهده میکنید فروشگاه‌هایی مثل لباسای مجلسی دخترانه، فروشگاه‌های تراریوم و عروسک فروشی رو تو خودش جای داده. شما میتونید از طریق آسانسور و پله برقی به راحتی توی طبقات جابجا بشید و خریدتون رو انجام بدید. فودکورت 7 سنتر هم تنوع غذایی بالایی رو داره و تقریبا هر نوع غذایی رو میتونید اینجا تست کنید.
رستوران ایتالیایی رومانا با منوی جذاب از غذاهای ایتالیایی ترکیب خوبی در کنار غذاهای ایرانی و سنتی شده و برای هر سلیقه‌ای غذای مناسب رو داره. در کنارش کافه ویونا هم مکانی دنج و مناسب برای دور همی‌های شماست.